من 2 سال تو بودم، فقط ازت یه چیزی خواستم مراقب ناموسم باشی. مگه از من چی دیدی رفیق؟ من به خاطر جرمی که با هم شریک بودیم افتادم زندان. دم زندونم بهت گفتم فرشاد من فقط تو رو دارم، ناموسم رو به خودت میسپارم. حتی یه بارم نیومده ملاقاتم، نه تو نه نامزدم. ببین رفیق، من به عهدم وفادار بودم، اما کاش زود قضاوتم نمی کردی. رفیق کل این 2 ساله داشتم جون میکندم که خم به چشم ناموست نیاد. باباش میخواست شوهرش بده، نذاشتم، از خونه انداختنش بیرون. کار کردم واسهش خونه گرفتم که اسیر گرگا نشه، زن خودم هم فرستادم کنارش. لعنت به من که زود قضاوتت کردم، ببخشید. فدای سرت که نیومدی ملاقاتت، چون نمیخواستم پای ناموستون جا باز بشه و تو قفس ببینتت. خودم هم هر روز کار میکردم که شکم جفت خانواده سیر باشه که بتونم یه پولی هم واسه تو بریزم.